سلام، من جواد قارایی هستم، یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بهترین نقاط ایران دارم زیبایی های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم، کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. عجب جای با صفایی امیر حسین، پر از پونه و سوسن انبره، هر جا آب باشه همینه. آقا جواد جان، گزنه‌اش خیلی خوبه. گزنه اینجا خوبه؟ مونا گزنه‌اش خوبه؟ مونا تایید بکنی یعنی گزنه‌اش خوبه. بچینیم. خیلی باحاله. با سکینه خانم که صحبت می‌کردم، کربلای سکینه من گفتش اگر اون غذای ساده رو می‌خوای که توش گوشت هم نباشه، خیلی هم خاص باشه و مختص شاه سوانا هم باشه، حتما باید بری کف دره گزنه تازه برام بچینی. منم گفتم چشم، ولی تا حالا تو عمرم گزنه نچیدم، چون گزنه میزنه بد جوری هم میزنه. اوه وای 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 وای، آخ زد بد جوری زد. یعنی آستین کوتاه هم نباید پوشید تو موقع گزنه چیدن. گزنه من خیلی شنیدم تعریفشو که خاصیت های زیادی داره، اما نمیدونم چه غذایی میخواد سکینه خانم بپزه برام. با گزنه میزنه، چه جوری میخواییم بخوریمش؟ برام عجیبه. وای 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 وای، بدجوری میسوزه و میخواد اینجا. عزیزم مونا خورد به دستت؟ آره میسوزه دستت؟ نه. من انگار بچه سوسوله همان، مونا اصلا سرسداش در نمیمد، ولی من بدجوری داره دستم رو میسوزونه. قطعا همین سوزشی که من دارم مونا هم داره، ولی صداش در نمیاد. یه فرق بین یه بچه شهر و بچه طبیعت همینه دیگه، بچه های طبیعت مقاوم ترن. دخلتون امشب میارم، صبر کنید. گردش در طبیعت اطراف به آلاچیق برگشتم تا در کنار خانواده شامی رو که سکینه خانم با اون دستپخت بی‌نظیرش برامون پخته بود رو بخورم، و البته هنوز جای گزشش روی دست هام بود. عجب سفره چی دید؟ مادر دست شما در نکنه، خسته نباشید. ممنونم. این از همون این غذا از همون چیزی بود که مادر گفتش باید بری برام کمک بکنی اون چیزا رو بچینی دیگه. آره. گزنه رو چی بود اسم ترکیش؟ گزنه اسم ترکیش بود تیکان؟ جیجیت چان. جیجی؟ جیجیت چان. جیجی تیکان. آفر. اسم این غذا چیه؟ جیجیت چان هست. نه جیجیت چان هست. سوت. آها. شیره. سوت. سبزی دیشی جیجیت چان اوزده. بله. دویده. به به. شیرو. شیر. سوت. مادر می‌خواست یه غذای تجمعی درست بکنه، گفتم خواهش می‌کنم که این کارو نکن، لطفاً یه غذای محلی که توش گوشت هم نباشه بپز، که هم یه تجربه جدیدی باشه از خوراکمون و همین که خب یه چیز یاد بگیرم و هم غذا سالم باشه، به خاطرش حیوانی هم نکشیم. بعد محبت کردن، گفتم پس برو کمکم بکن. رفتم یه خورده جکی جان، جیجیتیکان رفتم یه خورده جیجیتیکان یعنی همون گزنه چیدم آوردم دارم مادر. حالا با شیر، گزنه و برنج و حالا نمیدونم فقط همین سه تا است. با این سه تا یه غذای درست کرده که این غذا یه غذای معروف شاه‌سونی است و قراره که این غذا
به امید خدا ثبت ملی بشه. البته هنوز نشده، امیدوارم که اتفاق بیفته. ببین چه مزه‌ایه، من تا الان همچین غذایی نشنیده بودم و نخوردم. قبل خوردن خب آه به این چه باحاله، این چیه، بهش چی میگید؟ آفتالن. آفتالن یا همون آفتابلگن؟ آره همون. دست شما در نکنه. اوه اوه عجب آب یخیه. وای بیرون که خیلی سرده. مرسی، ممنونم. و این آبم از همون چشمه آوردن، خیلی آب چشمه سرده. ممنونم، ساول آسس، چخ ممنون. مثلا یوسند چه باحاله، این خیلی قدیمیه نه؟ این جنسش از چی آقای کربلایی؟ جنسم برنج. برنجه؟ این مال کیه؟ این خیلی مشخص قدیمیه. مال چه زمانی؟ نه بخ... زمان من این جهازیم دو جهازی شما یعنی این حدود 50 سالشه الان. 50 سال داره کار میکنه. حالا چند وقت قبلم تولید شده خدا میدونه، شاید 70-80 سالش، شاید 100 سالش باشه. 100 سالم میشه. 100 سالش میشه. مال کجاست؟ کجاییه؟ ایرانیه؟ نه ایرانی، شوروی. شوروی اون زمان میگفتن شوروی، الان روسیه. مال اتحاد جماهیر شورویه و خیلی قدیمیه. جالبه. وای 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 این عجب چیزیه. این خیلی جالبه. این بروز، این نون با شیر و شیر غلیظ گوسفندی و یه خورده شکر پخته شده با آرد درجه یک. وای این کرت عجب کره یه، چقدر تازه است. کره گوسفندیه نه؟ چون سفیده. کره گوسفندی. یعنی این خود این کره گوسفندی بذاری این نون که حکم کیک رو داره بکنم دیگه ته غذاست. این چیه؟ چیز اسمش پنیر خیکی یا پنیر متال. پنیر متال. به پنیری که توی پوست میذارن بهش میگن پنیر متال. یه پنیری که برگرفته از شیر پرچرب گوسفندیه و طعمش بی‌نظیره. یعنی همین خودش هزار مدل غذاه. اینم که دیگه شاهکاره. تا حالا این غذا رو نخوردم، ببینم چه جوریه. کره برای پدر ضرر نداره؟ آه هیدر، کره برای پدر ضرر نداره؟ البته ماشاءالله روزی 2 ساعت کار میکنه. تستشو گذرمده. چه جوری یعنی جوانیاش چره چه خودش روغن اصیله دیگه. خیلی دیگه کلسترول. حالا ببینین چشیدش میشه روغن زرد. آره اون که دیگه خیلی زیاده. روغن زرد دیگه خیلی. پرش میکرد. خب بعد همینطوری نون اینطوری خورد میکرد توش. کاسه بزرگ از این کاسه این... کاسه بزرگه. آره. روغن زرد و نون. آره. همینطوری میخورد. اوه بمب اتمه. بمب اتمه. این گزنه امروز پوست منو کند و همه جامو سوراخ سوراخ کرد. حالا من میخوام دخلشو بیارم و بخورمش. تا این باشه دیگه من نزنم. گزنه خالص. حالا تو عمرم گزنه نخوردم. گزنه هم که میدونید خیلی میزنه. وای فوق العاده است. آتون یورش ها گزنه. واقعا خوشمزه است. نباید بگم گزنه، باید ترکیشو بگم. بجیدم فارسی یاد بگیرم. آها ای جان. یاد بگیرم. من یه خود ترکی یاد میگیرم، شما یه خود فارسی یاد بگیرید. تبادل فرهنگ. خب پس این شد آش گیجی تیکان. آره همین درست. فقط چیز دیگه نداره. همینه گیجی تیکان. آش جیجیتیکان خیلی خوشمزه است. خیلی خوشمزه است. یه خورده شبیه شیر برنجه، اما خب شیر برنج رو با مربا و عسل اینا می‌خورن یا شکر، اما این شیر برنج یه خورده شوره و توش گزنه داره که یه طعم خاصی بهش داده. شیرش هم خیلی پرچربه. چخ پرچرب دی؟ بله. سوتی. گوینوس دیدم. گوینوس سوتی دید. یعنی شیر گوسفنده. اونم گوسفنده اینجا که این علف های بی‌نظیر اینجا رو میخورن. یه چیزی یادتون باشه. دستپخت ترک ها بی‌نظیره. خوب این گزنه دهن آدمو نمیزنه. نه دیگه. دیگه پخته که میشه دیگه اثرش از بین میره. جالبه. فوت کوزه‌گری داره ما در این. فوت کوزه‌گری داره. نه درمون خاص بیشی بار مثلا پیشرمه. یو اله بیشی یخت اله بیشی. راحتی؟ راحت. ولی مختصش اشاره شاهسوندی؟ بله. اصلی این غذا فقط مختص شاهسوند هستش.
علف جزنه طوری که تو کوه ها روش میکنید. آره. شاعر هم تو کوه هم مخصوصا. آره ولی مثلا من بین قشقایی ها، بین بختیاری ها، بین خیلی از اشعار اصلا همچین ندیدم و نخوردم تا حالا. این برای اولین باری که اصلا میشتم هم اسمشو برمی کنم. مخصوص این منطقه است دیگه. خیلی خوشمزه است. خیلی خوشمزه است. وای این نون. آه واه. خیلی خوشبوه. با کره گوسفندی بخوریمش که توش هم پر شیره. از کدومش بخورم اینقدر خوشمزه است؟ کره میخوری خوشمزه. پدر کره دوست داره. عاشق کره از معلومه ها. هی نگاه میکنه ولی زیاد نمیتونه طرفش بره. آدم نگاهش میکنه یاد آش دوغ میفته. احساس میکنه آش دوغ است. شبیه آش دوغ آره. اونا هم میخورم. بعد از اینکه ما خوری نوبت اونا میشه. دارم فیلم برداری میکنن الان. گرم شدی؟ فیلم برداردن چوری اولا گرم شدی؟ سردت بود اینو خوری گرم شدی ها؟ خب خدا رو شکر. کربلایی شما هم قضا بلدی بپذی؟ قضایی چیزی بلدی بپذی قضا؟ نه من هیچ قضا نمی. اصلا بلد نیستی؟ هیچی؟ همش این بلده. من هیچ درو میگه فقط گوسفند بگو بکش بده به هزار مدل عرض 20 دقیقه 50-60 تا کباب واسه تا کباب میپزم من کباب را خیلی کباب بلدی کباب بلدم ایول کباب چنجه یا کباب کوبیده؟ نه کباب اونطور چنجه تیکه گوشتی تیکه گوشتی کبابش تو طایفه همون معروفه. به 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 خیلی کباب با حالی درست میکنه. ولی تنوع غذا با مادره. مادر تنوع غذاش زیاده. آره همه جور بلده. آره مادر بیشترین غذایی که دوستش داری کدوم غذایه؟ بیدن غذا چم سمان چوخ سیسن بیدن غذا ایلی بوز باشم فقط سون من یارم قطق توچلر. آها بوز باشو. بوز باشو اصلا بیشتر دوست داره مخصوصا اون آبشه که آب دوخت توش داره خیلی خوشمزه. آره اون واقعا فوق‌العاده بود. زوف هر دو این غذاها برای اولین بار بود که من می‌خوردم شون. شی بلمسن که بوز باشه چاست هستن. شما کدوم غذا رو بیشتر دوست دارید؟ من غذای گوشت. چباب. گوشت. چباب. به اضافه کره و روغن محلی و پنیر پرچرب. فقط گوشت با دومه گوسفند. آخ آخ دومه گوسفند. وای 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 نگو نگو من عاشقشم. دنبه گوسفند وقتی کباب که میشه اصلا یه چیز عجیب و غریبی میشه. خیلی خوشمزه بود مادر دستتون در نکنه. عالی بود. دست شما در نکنه. خیلی زحمت. خسته ای؟ بدتوش ساعت 11:30 نصف شبه. ارتفاع اینجا این خیلی جالبه. ارتفاع اینجا 3050 متر از سطح آبهای آزاده. 3050 متر. بعضیا حتی توی ارتفاع 1500 متری نمیتونن زندگی بکنن راحت، ولی اینجا در ارتفاع 3050 متری زندگی میکنن، استراحت میکنن و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. همینطور که میدونید توی ارتفاعات بالای 2000 متر معمولا به خاطر فشار هوا تأثیر روی گلبول‌های قرمز خون میگذاره و باعث میشه که آدم حال خوشی نداشته باشه، تپش قلب میاره، فشار روی مغز میاد و کلا حال خوشی نداره. ولی اینجا توی ارتفاع 3050 متری این عزیزان دارن زندگی میکنن. خسته نباشید. در چه حالید؟ کربلایی خوبه؟ همه چی عالی؟ خسته ای یا؟ نه خسته نیست. خسته نیستی؟ بکنم این روغن هایی که خوری، روغن زرد و این کرت بهت ساخته. بله. معمولا شما دو تا همیشه آقایون با خانوما جدا هستن وقتی میمون هست، درسته؟ توی اون آلاچیق خانوما هستن، توی این آلاچیق آقایون. آقایون درست. بخوابیم؟
نخوابیم بخوابیم بخوابیم. شب بخیر. شب بخیر. شبتون بخیر. خسته نباشید. خیلی روز خوبی بود امروز. ایشالله که خواب سبلان رو ببینیم. خیلی در خروپوف بکنی؟ جهگاهی یا خدا. صبح روز بعد با صدای خروس‌ها از خواب بیدار شدم و با حیدر برای تهیه مواد افروختن آتش پخت صبحانه راهی محل نگهداری دام شدم. افزون بر صبحانه بسیار خاصی که قرار بود پخته بشه، هیزم آتش اجاقشون هم بسیار خاص بود، چرا که در اون مرتع اصلا هیزمی در کار نبود. باید حسابی خودمون رو بشوریم. ما با حیدر رفتیم یه عالمه پهند. پهند درسته؟ پهند یعنی مدفوع گوسفند در حقیقت. جمع کردیم برای اینکه بسوزونیم. کی باورش میشه وقتی که خب اینجا نه گازی وجود داره، یعنی لوکشه گاز وجود نداره، نفت هم به این راحتی نمیشه آورد، بنابراین خیلی کم از گاز و نفت استفاده میکنن، سعی میکنن از چیزهای دیگه مثل همین پشکل یا هم پهن گوسفند هم استفاده بکنن به عنوان وسیله‌ای که گرما به وجود بیاره و آتش داشته باشه. به خاطر اینکه اینجا خیلی سخته گاز آوردن و نفت آوردن، بنابراین سعی میکنه. خب بعد هیچ درختی هم وجود نداره که از شاخه‌های اون یا از تنه درختمون بخوان استفاده بکنن، از چوبای خوش آتش درست بکنن، بنابراین از پهن گوسفند هم به بهترین شکل ممکن، البته پهن باید خشک باشه، استفاده میکنن و ازش آتش میگیرن. حالا این آتش برای چی میخواهید درست بکنی؟ چرا این شکلی؟ چرا اینجا هیچ اجاقی نیست؟ هی در چرا داری اینجا آتش درست میکنی؟ با اونم با این پهن این طول میکشه که زغال بشه، کلا قرمز میشه، زغال میشه، بعد غذا رو روی میپزید. ها وایسیم ببینیم این چیه. خوراکای محلی و سنتی در همه جای جهان جزو جاذبه‌های دلچسبی هستن که هیچ مسافری نمیتونه به راحتی ازشون بگذره، مخصوصا اگر آشپز از ترک‌های هنرمند ایران جان باشه، چرا که دستپختشون همیشه زبان زد بوده. وای وای صبحونه آماده. صبح بلند شدم دیدم همه رفتن. کربلای قربون رفته با حیدر. وای چی درست کردید، عجب چیزی شده مادر. این اسمش چیه؟ اسمه کمه. کمه؟ اون چیزی که میگفتیم میخوام اینجا بپزم این بود؟ کمه مثل کیک میمونه. با چی درستش کردید؟ سوت شکر ده. سوت شکر ده. یومرتا ده. یومرتا ده. سالک افتی؟ سالک. به به. آرد، روغن زرد، بعد تخم مرغ به اضافه شکر رو قاطی کردم با هم دیگه. چند ساعت مونده؟ یارم ساعت. نیم ساعت. حیدر به من میگفتش که مادر به توضیح میده که اینجا چه غذایی میپزه. من فکر میکردم مثلا یه خوراک یا یه اجاق قرار درست بکنم، ولی در حالت یک ساج مانندی روش رو پر از
پهن گوسفندی که کاملا سوخته یعنی کاملا پخته اونو تبدیل به زغالش کردن و بعد ریختن روی ساج. و این اسمش چی بود؟ اسمش کمه. کمه اونو توش پختم. مرسی مرسی مادر، دستتون اذیت میشه. بذارم اینجا. چشم. وای چقدر سنگینه، چقدر پف کرده. این چیه؟ به دست شما در نکنه. صبحونه چی داریم؟ شیر تازه گوسفندی به اضافه پنیر گوسفندی، کره گوسفندی با کمه. همین کمه خودش به اندازه یه گردان صبحونه است. مرسی. چخ صبحونه. مادر گفتن که صبحونه رو توی آلاچیق بخور. گفتم که اگه امکان داره تو فضای باز و فضای آزاد دوست دارم بخورم. دلم نمیاد بخورم، اینقدر خوشگله، مثل کیک میمونه. اینجاش دوده گرفته. دوده گرفته و باید تمیز بشه، ولی میتونم بخورم؟ چقدرم داغه. مرسی. وای چه بویی میده، دقیقا بوی کیک تازه. وای خیلی خوشمزه است، واقعا خوشمزه است. این که بی‌نظیره. حالا با کره گوسفندی اگر بخورم بکنم دیگه. بوی جز وای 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 مادر چه کردی؟ چه کردی؟ فوق‌العاده است، خیلی خوشمزه است. کره و شیر و کمه، بهترین صبحونه دنیاه. بویروس نوشه جان، نوشه جان. تو عمرم صبحونه به این باحالی نخورده بودم، اینو جدی دارم میگم، خیلی صبحونه خوبیه. این کمه اصلا واقعا شگفت زده شدم، واقعا بی نظیره. گفته بودم که ترک‌ها بهترین آشپزهای دنیا هن، اغراق نکرده بودم. به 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 کمه کمه بزنیم. شیرینی مثل شیرینی شماست. مادر میگن این کیک و شیرینی ما هستش. فکر کنید با کره و روغن زرد و شیر و تخم مرغ محلی چه شود؟ اگر اومدید اردبیل و به دامنه های سولان در مشین شهر نیامدید، واقعا چیز بزرگی از دست دادید. به خاطر اینکه اینجا هم شاه سولان ها فرهنگشون بی نظیره، موسیقیشون، مرامشون، رفتارشون اینقدر اصالت دارن و البته غذاهاشون هم که در کنارش که فوق العاده خوشمزه است و اون معماری بی نظیری که دارن اصلا آدمو به یه دنیای دیگه میبره. عادت غذایی ریشه در عوامل مختلفی از جمله شرایط اجتماعی، اقتصادی، فرهنگی، جغرافیایی، مذهبی، کشاورزی و بسیاری از عوامل دیگه ای داره که نسل به نسل منتقل میشه. تغییر شیوه زندگی در کشور ما و بسیاری از کشورهای جهان در دهه‌های اخیر وضع سلامت مردم رو دستخوش دگرگونی کرده. تغییر سنت‌های گذشته و شیوه‌های جدید زندگی منجر به تغییر در الگوهای غذایی از جمله مصرف زیاد فست فودها و غذاهای غیر خونگی، دریافت چربی‌ها و کاهش مصرف سبزی، میوه و شیر و فرآورده‌های اون شده. این موضوع باعث افزایش شیوع بیماری‌های غیر واگیر مانند چاقی، بیماری‌های قلبی عروقی، سرطان و دیابت شده. ما معمولاً بدون تفکر و تعمق از عادات غذایی پیروی می‌کنیم و توجهی به اثرات مثبت یا منفی اونها در سلامت خودمون نداریم، در حالی که بسیاری از عادات غذایی معمولاً ممکنه نامناسب باشه و اثرات نامطلوب و گاه غیر قابل جبرانی در سلامت ما به جا بگذاره. روستاییان و عشایر معمولاً از مواد طبیعی و ارگانیک در خوراکشون استفاده می‌کنن و من در سفرهام همیشه از خوراک محلی استفاده می‌کنم، چرا که با این کار به عنوان گردشگری مسئول هم باعث حفظ سنت‌ها و خوراک اصیل هر منطقه میشم، هم باعث رونق کشاورزی و دامداری منطقه خواهم بود و هم از خوراک سالم استفاده میکنم و البته هزینه خوراک رو به عنوان مسافر میپردازم تا قدم کوچک اما مؤثری در این راه بردارم و همه اینها باعث اتفاقات خوبی در صنعت گردشگری میشه.